لیسته. برای اینکه محتویات یک دایرکتوری رو ما ببینیم، از دستور ls استفاده میکنیم. فرض کنید من میخوام همزمان که از دستور ls استفاده میکنم از tab completion استفاده کنم. میزنم ls/etc/pass tab میزنم، برام میاره. و وقتی که اینتر بکنم اون فایل رو به من نشون میده. حالا اگر به صورت عادی ls رو بزنم، کلیه دایرکتوری ها و فایل هایی که من توی اون مسیر قرار دارم رو به من نشون میده. مورد بعدی که میخوام باهاتون صحبت کنم اینه که ما برای اینکه بتونیم دستورات طولانی رو توی ترمینال تایپ بکنیم دو راه داریم. یکی این که عرض کردم خدمتتون، بین دستورات سمیکالون استفاده کنیم. و راه حل دوم اینه که خود دستور خیلی طولانیه. مثلا من میخوام بهش بگم که head-n3، برای اینکه برم توی خط بعدی و همچنان دستورم رو تایپ کنم از این بک اسلش استفاده میکنم و اینتر میکنم. بعد بهش میگم بیا توی مسیر /usr/share/dict و /word بعد دوباره میخوام بگم که یه دستی یا خط دیگه هم میخوام تایپ کنم، بعد بهش بگم که /usr/share/dict/linux/word که از تب استفاده کرد. اومدم چیکار کردم؟ گفتم که میخوام با دستور head سه خط اول این فایل و این فایل رو توی این مسیرها ببینم. برای این کار از backslash استفاده کردم، یه backslash گذاشتم، اینتر زدم، اومد رو خط پایین. ادامه دستورم نوشتم، دوباره backslash زدم، اینتر زدم، اومدم پایین و ادامه دستورم نوشتم. وقتی که دستورم تمام شد اینتر رو میزنم. خب من باید اینجا یه فاصله میدادم بهش ولی ندادم، ببخشید من به این صورت. خب اشتباهی که من توی دستور قبلی کرده بودم، زمانی که من اینو وارد کرده بودم بعد از سه اسپیس نزده بودم، برای همین به من ارور داد. خب چرا؟ چون ما گفته بودیم که اسپیس جدا کننده استرینگ ها از هم هستش، درسته؟ من بهش گفتم -n سه خط این فایل و این فایل رو به من نشون میده، ولی چون اینجا اسپیس نزده بودم و اینجا بعد از کلمه ورس اسپیس هم رو نزده بودم، دستور هد نتونست کارش رو به صورت درست انجام بده. ولی اومدم اینجا، ببینید اسپیس رو زدم، اینجا هم اسپیس رو زدم، مسیرها و فایل ها رو دادم و در این حالت سه خط اول فایل ورد و سه خط اول فایل لینوکس ورد رو به من نشون داد. بچه در طول روز احتمالش هستش که من مثلا وقتی با یه سروری دارم کار میکنم صدها یا هزار تا دستور وارد کنم و یه سری از کارها تکراری باشه. مگه قرار باشه همه این دستورها رو هی دوباره از اول تایپ کنم؟ خب کار سختیه و احتمال خطا پیش میاد. برای اینکه از این کار جلوگیری کنیم، ما یه چیزی داریم به اسم هیستوری، که این هیستوری یه فایلی هست که تمام دستوراتی که من تایپ میکنم و اینتر میکنم رو در خودش ذخیره میکنه. یعنی سیستم تمام دستوراتی که من تایپ میکنم رو توی فایل هیستوری برای من نگه میده و من از خود دستور هیستوری میتونم استفاده بکنم و دستوراتی که تایپ کردم رو ببینم. به عنوان مثال من تا الان 556 تا دستور وارد کردم که دستور آخری هم همون دستور هیستوری هست همونطور که میبینید. حالا دو راه دارم من برای اینکه این دستور رو استفاده کنم. یا میام از اروکی استفاده میکنم،
و دنبال دستور میگردم، یا دستور هیستوری رو میزنم و از این شماره ها اعدادی که اینجا نوشته شده استفاده میکنم و دستور مورد نظرم رو ازش بهره برداری میکنم. چجوری میتونم این کار رو بکنم؟ ما یه سری کاراکتر داریم توی سیستم عامل لینوکس که بهشون میگیم متا کاراکتر. متا کاراکترها برای اپراتینگ سیستم معنی خاصی دارن. یکی شما تو دستور قبلی دیدیم بک اسلش بود. دستور طولانی رو تایپ بکنیم از بک اسلش استفاده کردیم. اینجا برای اینکه بخوایم ازش استفاده کنیم از متا کاراکتر علامت تعجب یا اکسکلمیشن استفاده میکنیم و به عنوان مثال مثلا دستور 531 رو بهش میدیم. به محض اینکه من اینتر کنم میگه دستور 531 معمایی بود، اجراش میکنه و خروجی رو به من نشون میده. بای دیفالت هیستوری 1000 تا دستور رو تو خودش نگه میداره. حالا اگر من 1100 تا دستور تایپ کرده بودم اون وقت چی کار بکنم؟ و اگر ترمینال من خصوصیت این خصوصیت رو نداشت که بتونه 1000 تا لاین رو به صورت آوتپوت واسه من اسکرول کنه، مثلا ترمینال یه جوری کانفیگ شده، ببینید در اینجا ترمینال یه جوری کانفیگ شده، این مثلا گفته که 10000 لاین، که 10 لاین رو فقط برای من اسکرول کن. اگر اینجوری بود من دستور مثلا 900 رو میخواستم باید چیکار بکنم؟ یکی از راههایی که داریم اینه که من از کنترل R استفاده میکنم، میاد یه ریورس سرچی رو تو فایل هیستوری برای من انجام میده. به محض اینکه من مثلا اولین کاراکتر رو بزنم میره شروع میکنه توی هیستوری گشتن و ببینه چه دستوری با عنوان مثال TA شروع شده. میگه TA-N1 داری؟ من تایپش میکنم، بعد مثلا بهش میگم -N هم آره داشتم. حالا اگه 3 بهش بدم میگه آقا نداری، ببین فیل. اگر فاصله بدم بعد 3 رو تایپ کنم چی؟ بازم میگه نداری. ولی وقتی که خود دستور رو تیل رو میزنم به صورت ریورس توی فایل برای من میکرده و سرچ میکنه. من کنترل آر رو میزنم و میگم تیل، از پایین به بالا شروع میکنه. میگه اولین تیلی که شما پیدا کرده برای پیدا کردم اینه که tail-n1/etc/passwd. این فایل هست، میخوای اجراش کنم؟ من میگم آره. یه اروکی سمت راست که میزنم اینو برای من میاره جلوی کامند پرامپت و قرار میده. به محض اینکه من اینتر بزنم دستور tail-n1/etc/passwd رو اجرا میکنم. یه زمانی هست بچه‌ها من میخوام دستور tail-n1/etc/passwd رو زدم، حالا میخوام محتویات کلش رو با کت ببینم. آیا باید بیام دوباره /etc/passwd رو تایپ کنم؟ نه. یه آپشن دیگه ای ما داریم که بیشتر اختیار ما میذاره. من دستور cat رو میزنم و آخرین استرینگی که تایپ شده و اجرا شده رو با ترکیب کلیدهای escape dot آخرین استرینگ تایپ شده رو برای من میاره، یا alt dot. این دوتا شورت که چیکار میکنه؟ آخرین استرینگ رو برای من میارن، alt dot یا escape dot. حالا من یه دستور طولانی رو تایپ کردم، فرض کنید این دستور خیلی طولانی. برای اینکه بخوام این دستور رو اصلاح کنم یه جاهایشو یا تغییر بدم دوتا راه دارم. یا اینکه بیام با اروکی اینجوری برم تا اول خط اول دستور، یا از شورتکی استفاده کنم. من میتونم از کنترل آ استفاده کنم برای جامپ کردن یا پریدن به اول دستور اگر در آخر دستور.
اگر در این حالت بودم میتونم از کنترل ای استفاده کنم برای اینکه برم به انتهای دستور. اگر کنترل یو بزنم چیکار میکنه؟ از جایی که کرزر من وجود داره، داره چشمک میزنه یا وایساده، تا ابتدای خط رو پاک میکنه. ببینید من چون تو انتهای دستور وایسادم، بهتره که بیام یه چند تا این مرتب. من اگر اینجا کنترل یو بزنم، از قبل پی تا ابتدای دستور رو پاک میکنه. اگر از شورتی کنترل کی استفاده کنم، از جایی که کرزر وجود داره تا انتهای خط رو برای من پاک میکنه. اگر از کنترل و لفت ارو کی یعنی کلیت جهت سمت چپ استفاده بکنم، کرزر میپره به اول استرینگ. میبینید؟ اول هر کلمه میپره. اگر از کنترل اروکی سمت راست استفاده کنم، کرزر میره به انتهای اون کلمه و اونجا وایمیسته. و کنترل آر هم همونطور که گفتم میتونم توی هیستوری سرچ داشته باشم. و آخرین مبحث و یه خلاصه‌ای در رابطه با چیزایی که همه دستورات، یا اینطوری بهتره بگم که بیشتر دستورات توی سیستم عامل لینوکس یه آپشنی دارن به اسم هلپ که با دش دش هلپ ما میتونیم اونو فراخونیش بکنیم. وقتی که اون دش دش هلپ رو میزنیم، میاد به ما میگه که نحوه استفاده از دستور کت به این صورته که اول خودشو مینویسی، بعد آپشنشو میدی یا آپشنهاشو میدی، بعد فایل یا فایلهای مورد نظر رو میدی. کارش چیه؟ اینه که میاد محتویات فایل یا فایل ها رو توی استاندارد آوتپوت، دقت کنید توی استاندارد آوتپوت که این استاندارد آوتپوت بای دیفالت مانیتور ما هست، رو نشون میده. بعد اومده گفته که خب این کت این آپشن ها رو داره که ما چند تاشو با هم دیدیم. و خلاصه آخر اینه که شل بش یه کامند اینترپرتره که یک پرامپت به این شکل به ما میده که ما میتونیم دستورمون رو بهش بدیم و باهاش کار بکنیم. این رو به یاد داشته باشید دوستان. خسته نباشید. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.